بسم الله الرحمن الرحیم. سلام همه دوستایی که ویدیو رو میبینن. امروز میخوایم که فانکشن سویچ برایتان کار کنم که چی کار کرده میکنه. اینجا نوشته میکنیم که مساوی SW سویچ. در این قسمت سر از کلیک میکنیم، یک قوس چه اشاره میتیم. در اینجا نوشته میکنیم که بیست excellent very good. Good. No. خب کار کردیم میکشیم تا آخره. میبینی که نظر به فرمولی که داده بودیم کدامش گود است، کدامش اکسلنت است، کدامش پور است، کدامش ویری لو است. کلش برای ما شما در اینجا میتونیم